سلام دوستای عزیزم، ما الان سمت میدان منیریه تهرانیم. یه کاروان نوروزی اینجا داره حرکت میکنه و من خیلی حیفم اومد که براتون ویدیو نگیرم و این ویدیو رو گفتم بگیرم که شما هم ببینید و استفاده کنید. هر کدوم از این گاریا یکی از سینهای سفره 7 سینه، مثل سنجد، سمنو، سیر. لباس همه اقوام ایرانی رو اینجا پوشیدن و خیلی کلن کار و ایده خیلی جالبی بوده.
امیدوارم که لذت برده باشین از این ویدیو و یه دستم تکون بدم باشون تا اونام دست تکون بدن. انشالله هر جا هستین شاد و موفق و پیروز باشین.